سلام به همه شما دوستان عزیز، خیلی خوش اومدید به کانال محمود بیز در یوتیوب. من امروز میخوام با شما در مورد کسب درآمد از طریق سیم کارت صحبت بکنم. بله، دقیقا درست متوجه شدید، سیم کارت موبایلتون. توی ویدیوی امروز به شما یاد میدم که چطور میتونید از طریق سیم کارت موبایلتون درآمد اینترنتی داشته باشید، اون هم درآمد به یورو. قبل از اینکه ویدیوی امروز رو شروع بکنم، خواهش میکنم ازتون اگه برای اولین بار دارید کانال محمود بیز رو در یوتیوب میبینید، حتما کانال من رو در یوتیوب سابسکرایب کنید. آدرس کانال تلگرامی رو هم در انتهای ویدیو خواهم گذاشت، روی توضیحات میتونید اونجا کلیک کنید، عضو کانال تلگرام من هم بشید. اگر هم که اینجا خواستید مشاهده بکنید، در یوتیوب میتونید محمود بیز رو سرچ بکنید، آدرس کانال تلگرامم هم همین بالا هست و کانالم که دکمه سابسکرایب رو هم میتونید ببینید و عضو بشید. بریم سراغ آموزش امروز، آموزشی که فکر میکنم برای دوستانی که مخصوصا در خارج از ایران دارن زندگی میکنن میتونه خیلی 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 کاربردی باشه. این آموزش وبسایت امروز simcash.io هست، simcash.io، یکی از وبسایت هایی که ارائه دهنده خدماته، منتها نه به صورت مستقیم بلکه از طریق شرکت های مختلف. این قابلیت رو در اختیار شما قرار میده که شما بتونی از طریق موبایلت و در اختیار گذاشتن موبایلت، یعنی همون سیم کارت موبایلت، بتونی درآمد اینترنتی خودت رو به دست بیاری. ببینید، در ایران رو من واقعا نمیدونم که آیا این مورد هست یا خیر، اینکه شما بتونی مثلا از طریق سیم کارتت به صورت آنلیمیتد یا نامحدود SMS بفرستی. اگر توی ایران وجود داره، خب به من حتما در انتهای ویدیو بگید که من هم بدونم. اما اگر وجود نداره، در بسیاری از کشورهای دنیا شما میتونید توی حد لیمیتی، مثلا از طریق سیم کارت‌های ترک شما میتونید پاکت بخری یا بسته بخری. این بسته شما شامل مثلا 1000 تا SMS میشه، شما در نهایت تا 1 ماه مهلت داری این 1000 تا SMS رو بفرستی، اگر نفرستی سوخت میشه. در بسیاری از کشورهای دنیا این قابلیت وجود داره، مثلا در تایلند، مثلا در آلمان، مثلا در کانادا یا برخی از کشورهای دیگری که حالا اسمشون رو واقعا نمیدونم. اما مطمئنن شرکت‌های بسیاری برای جذب مشتری بیشتر سعی میکنن خدمات رو ارائه بدن که افراد بتونن به راحتی از طریق موبایلشون اس‌ام‌اس های زیادی رو بفرستن، یعنی محدودیتی از لحاظ اس‌ام‌اس برای شما وجود نداره. شما میتونید از طریق وبسایت simcash.io نرم افزار مربوط به کسب درآمد این وبسایت رو دانلود بکنید، روی موبایلتون نصب کنید و فقط و فقط هم الان نسخه اندرویدش هست، APKش رو میتونید دانلود بکنید روی موبایلتون و فعالش بکنید. بعد از اینکه فعال کردید، اگر موبایل شما دو سیم کارت داشته باشه، یعنی شما درآمدی که میتونید به دست بیارید خب مطمئناً خیلی بیشتر از یه سیم کارت خواهد بود و شما میتونید به راحتی با ارسال، قابلیت ارسال و این امکان رو در اختیار این سیستم قرار بدید که اینها از موبایل شما SMS بفرستن. نرم افزار این قابلیت رو داره که به راحتی بیاد SMS رو از طریق سیم کارت شما به هر شماره‌ای که ثبت کرد بفرسته. اما شاید برای دوستانی که در ایران باشن این مسئله مقداری سخت باشه، به این علت که ممکنه نتونن یا هزینه ارسال SMS شون به خارج زیاد تموم بشه. شما میتونی از طریق نرم افزار در بخشی که برای شما قرار میده بعد از لاگین کردن میتونی محدودیت بذاری، بگی فقط من میخوام مثلا به استرالیا پیام بفرستم، ایمیل SMS بفرستم. ببینید، کشور رو شما انتخاب میکنید، میتونی فقط ایران رو انتخاب کنی که از طریق سیم کارت شما به شماره‌های ایرانی SMS بفرسته. خب توی هر SMS دقیقاً همین اتفاق میفته. لیمیتی که مثلا اینها قرار میده، میگه آقا من در ماه 100 تا، در روز 100 تا لیمیت میخوام ارسال بشه، یعنی بیشتر از 100 تا SMS نمیخوام از طریق سیم کارت من ارسال بشه، یا در هر ساعت 20 تا SMS نهایت هم میخوام ارسال بشه با شماره من. و شما میتونید مشخص بکنید، یعنی میتونید بگی با سیم کارت شماره 1 من که میخوای SMS بفرستی فقط روزی 500 تا SMS بفرستی، یا مثلا من لیمیتم در 1 ماه به صورت کامل به عنوان مثال مشخص میکنیم، میگی من در 1 ماه 1000 تا SMS رو فقط میخوام از طریق سیم کارت من بفرستی. نرم افزار میاد برای شما شروع میکنه به ارسال کردن، میگه در طی این ماه یا در طی این مدت روزی که داره استفاده میکنه چه تعداد SMS رو برای شما فرستاده. ببینید اینجا همینطور که در تصویر دارید میبینید، امروز 28 تا SMS فرستاده از تعداد لیمیت روزانه 100 تا، یعنی طرف مشخص کرده گفته من میخوام به کانادا مثلا میخوام به لندن به عنوان مثال بیام SMS بفرستم، یا به استرالیا میخوام SMS بفرستم، لیمیت روزانه 120 تا
تا الان 44 تا رو فرستاده، توی این ماه هم 345 تا. شما این لیمیت رو شما مشخص میکنید. خب وقتی لیمیت رو مشخص کردید، دیگه این نمیتونه از سیم کارت 1 شما 500 تا بفرسته، از سیم کارت 2 شما 10 تا بفرسته. به صورت محدود طبق تعرفه‌ای که شما مشخص کردی، هر اس ام اس دقیقاً 90 تومن برای شما بازخورد ریالی خواهد داشت. حالا مثلا شما خودتون ببینید امروز ارزش دلار چقدره، فردا ممکنه چقدر باشه. اما نرخ روزانه امروز ما مثلا این مبلغ رو من دیدم که مثلا به ریال امروز اگر دلار باشه 17600 تومان امروز میشه هولوش 95 تومان. هر پیامی که میفرسته برای من میتونه سود داشته باشه. شما اگر سیم کارت مثلا موبایلت 5 تا سیم کارت میخوره یا 3 تا سیم کارت داری، 4 تا گوشی داری، 4 تا گوشی تو میتونی نرم افزار نصب کنی و کسب درآمد داشته باشی و بعد میتونی بگی مثلا لیمیت من میخوام حداقل مثلا 29 سنت بشه، یا مثلا میخوام 10 سنت بشه، یا مثلا میخوام روزی 100 دلار مثلا به عنوان مثال توی چند تا سیم کارت هم میخوام درآمد داشته باشم. همه اینها رو شما بعد از اینکه نرم افزار رو دانلود کردید و اکانت رو داخلش ساختید میتونید درآمد داشته باشید و درآمد به دست بیارید. یکی از امکاناتی که این نرم افزار در اختیار شما قرار میده بخش بازاریابیه. یعنی شما بعد از عضویت یه کد هم بهت میده، هر کسی از طریق اون کد ثبت نام بکنه یه مبلغی هم به شما پورسانت پرداخت میکنه. زیر همین ویدیو شما میتونید کدهای بازاریابی خودتون رو بزنید. یعنی اگر از طریق ثبت نام کردن توی این سیستم اومدید ثبت نام کردید، میتونید کدتون رو، کد عضویتتون که افراد بتونن از طریق کد شما عضو بشن رو در انتهای ویدیو توی توضیحات توی کامنت ها بنویسید. هر کسی نرم افزار رو نصب کرد و اگر خواستی مجموعه داشته باشه بیا دقیقاً کدش رو زیر مجموعه توی ویدیو، زیر این ویدیو توی نظرات ثبت بکنه. خب من خودم اصلا کدی ثبت نمی‌کنم، به این علت که می‌خوام دوستان هر کسی خواست به صورت مستقیم بره ثبت نام بکنه توی این وبسایت. حالا در هر صورت بعد از اینکه شما درآمدتون از طریق این وبسایت به یه حدی رسید، میتونید به راحتی درآمدتون رو به صورت بیت کوین میتونید دریافت بکنید یا میتونید از طریق پیپال مبلغتون رو دریافت بکنید. خب بر اساس بیت کوین خیلی راحت شما میتونید پولتون رو بگیرید، بر اساس پیپال هم شما میتونید این کارو انجام بدید، ولی محدودیتی برای شما مطمئنا وجود نخواهد داشت. یعنی شما اگر یه سیم کارتی داری که لیمیتی نداره، یعنی آن لیمیتد ارسال اس ام اسش، محدودیتی در ارسال اس ام اس نداری، میتونید به راحتی از طریق این سایت کسب درآمد خودت رو به صورت دلاری یا یورویی انجام بدید و با ارسال SMS به این سیستم، از طریق ارسال SMS که این سیستم انجام میده، شما کسب درآمد داشته باشید. من یه توضیح بدم در خصوص این وبسایت. ببینید حتی در زمانی که شما خواب هستید این نرم افزار فعاله و تو این لیمیتی که شما مشخص کردید SMSش رو میفرسته. حالا اصلا چرا فکر میکنید این وبسایت برای شما میاد بابت ارسال SMSش به شما پول میده؟ چه اتفاقی میفته که به شما پول پرداخت میکنه؟ چرا شما باید امکان ارسال SMS رو به این نرم افزار بدید؟ و اصلا مکانیسم اجرایی این نرم افزار چیه که به ازای SMS ارسالی به شما پول میده؟ این SMS رو کجا ارسال میشه؟ یا به دست چه افرادی میرسه؟ این یک سوالیه که مطمئنن برای شما هم ایجاد شده. من یک مثال خیلی واضح برای شما میزنم. به عنوان مثال ممکنه شما بیای توی سیستم گوگل عضو بشید. این که دارم میگم گوگل به خاطر اینکه همه میشناسید، حالا ممکنه خیلی از سایت ها مثلا اینجوری باشن که من در جریان نیستم، اما در هر صورت اینو میدونم که توی ایران زمانی که شما میای از طریق مثلا جیمیلت ثبت نام میکنی یا مثلا قرار وریفای ایمیل انجام بشه، یه کد میفرسته رو موبایل شما یا هر وبسایت دیگری ممکنه این امکان براش وجود داشته باشه. وبسایت ها میگن آقا بیا شماره موبایلت رو ثبت کن، ما یه کد بهت میدیم، اون کد رو بزن توی سایت که ما بدونیم شما ربات نیستی و آدم زنده ای و فعالیتت کاملا مشخص باشه. شما هم میگی اوکی، شماره موبایلت رو ثبت میکنی، برای شما کد میفرسته. ببینید دو حالت وجود داره در ارسال پیامک. یا این سرویس از طریق شماره های ویرچوال نامبر خارجی انجام میشه، دی آی دی نامبر های بسیار زیاد در سراسر دنیا از طریق شرکت های مختلف فروخته میشن که این قابلیت در اختیار اونها قرار میگیره که اونها بیان SMS ها رو بر اساس جغرافیا یا بر اساس اپراتور کشورهای مختلف روی موبایل افراد برسونن. مثلا شما اومدی در گوگل ثبت نام کردی، در جیمیل اکانتت میخواد فعال بشه، یه SMS روی موبایل شما میفرسته. این SMS از یه شماره ایرانی میاد و خودت هم تعجب میکنی، مثلا نوشته 0912100 فلان یا 0915200 خورده ای به عنوان مثال، یا 0916 یا 0913 یا 0917 فرقی نمیکنه. تعجب میکنی که چطور میشه یک اس ام اس برای من برسه با شماره ایرانی
در حالی که این شماره ایرانی هیچ ارتباطی با اون شرکت گوگل نداره. یا مثلا ممکنه یه نرم افزار دیگه، یه سایت دیگه بهتون مثال بزنم، مثلا تیک تاک به عنوان مثال میاد برای شما اس ام اس میفرسته اما با یه شماره ایرانی دستت میرسه و شما تعجب میکنی، یه شماره موبایله. یا هر سایت دیگری در سراسر دنیا، در کشوری مثل آلمان، در کشوری مثل ترکیه، یه اس ام اس از من میرسه با یه شماره موبایله. من زنگ بزنم طرف میگه من در جریان نیستم شما در مورد چی صحبت میکنید، راست هم میگه واقعا در جریان نیست که این اس ام اس چطور ارسال شده. اما همه اون وبسایت ها از یک سرویس برنامه‌نویسی یا یه ای پی آی استفاده میکنن که در اختیار این سیمکش و سایر شرکت ها قرار میگیره. یه داده ای رو به سمت اینها پست میکنن یا اینها به صورت گیت یا به صورت پست جواب میدن و اس ام اس رو از کشوری که شما مشخص کردی دریافت میکنه. مثلا میگه من همین الان در استرالیا 8 تا تلفن فعال دارم به عنوان مثال، 8 نفر سیم کارتاشون اکتیوه. چون شما توی این نرم افزار زمانی که کار بکنید میتونید حتی سیم کارت رو مثلا بگی من امروز نمیخوام از طریق این اس ام اس ارسال بشه، میتونید دی اکتیوش بکنی. اما زمانی که اکتیو کردی به این شکل ثبت میشه، اینها توی سیستمشون چک میکنن میگن آقا مثلا ما از استرالیا الان 20 تا یوزر داریم که این نرم افزار رو موبایلشون اکتیوه و فقط هم میخوان با شماره استرالیاشون کد ارسال بشه. میاد دقیقاً اون اس ام اس که میخواد رو موبایل شما تو استرالیا بفرسته، میاد دقیقاً از اون افرادی میفرسته که از طریق این نرم افزار دارن استفاده میکنن و پیامک ها رو میتونن اجازه ارسال بهشون میدن و بعد کد رو میفرستن روی موبایل افراد از طریق موبایل شما به همین راحتی. خب این ممکنه در برخی مواقع افراد دچار مشکل هم بکنه، اما همش این نیست، چون اغلب سایت ها برای فعال سازی اکانت های اینترنتی نیاز به سرویس های ارسال پیامک دارن. شرکت های بسیار زیادی هم از جمله تو ایران یا خیلی از کشورهای دنیا از سرویس های پیامک دارن استفاده میکنن. همه اونها با تعرفه های متفاوتی که دارن، شرکت ها ترجیح میدن از تعرفه های کمتری استفاده بکنن. تعرفه ها رو از طریق اپراتورهای کشورها اگر استفاده بخوای بکنی و مشاهده بکنی، میبینی که اگر مثلا شما میخوای اس ام اس بفرستی به ایران، از ترکیه اگر بفرستی هر پیامک برای شما در میاد 800 تومان، اما اگر از یک شماره ایرانی برای شما اس ام اس بفرسته هر شماره پیامکی در میاد مثلا 5 تومان یا 12 تومان یا 20 تومان و میبینید که مثلا هولوش 300 خوردهی 400 تومان تا 800 تومان مثلا ممکنه برای طرف سود داشته باشه و این عاقلانه است که بیاد از طریق انتشار یه نرم افزار امکان ارسال کد رو در اختیارش قرار بده. و بعد هم شما میتونی به فواصل زمانی مختلف اس ام اس هایی که ارسال شدن رو توی همون موبایل میتونی چک کنی. وقتی نرم افزار رو نصب کردی و پیامک ها رو امکان ارسالش رو بهش دادی، میتونی حتی پیامک های ارسالی رو خودت پاک کنی، میتونی ببینی چه اس ام اس هایی ارسال شده، چند صفحه بوده، چطور ارسال شده، حتی به چه شماره‌ای تو کشور شما ارسال شده، همه رو شما میتونید مشاهده بکنید. خیلی توضیح دادم. خب اینو گفتم که بدونید و دقیقاً اینجا متوجه میشید که این اس ام اس ها کجا داره مصرف میشه، چه لزومی داره که این وبسایت به من و شما پول پرداخت بکنه. در حالی که گفتم بهتون شما اگر بری از یه سرویس دهنده خارجی به عنوان مثال دریافت اس ام اس رو بگیری، میگم شما از ترکیه به ایران اس ام اس بزنی 800 تومان ازت میگیره، اما اگر از یه سیم کارت ایرانی به یه سیم کارت ایرانی اس ام اس بزنی ازت 20 تومانی میگیره، یعنی هولوش 780 تومان به نفع اون شرکت میشه. حالا نه تنها اون شرکت، بلکه شرکت‌های ایرانی هستن، افراد ایرانی هستن، شرکت‌های خارجی هستن، افرادی که تو آلمان زندگی می‌کنن، افرادی که تو آمریکا زندگی می‌کنن، همه اونها از طریق اشتراک سیم کارتشون میتونن درآمد خیلی خوبی رو به دست بیارن. خب بعد از اینم که نرم افزار اجرا کردید، به صورت بک‌گراند توی حالت فعال براتون میمونه و هر زمانی که ریکوئستی از سمت مشتریان این شرکت ارسال بشه، مستقیما میاد به سیم کارت شما و سیم کارت شما بر اساس درخواست رو ریکوئستی که از سمت مشتریش اومده جواب میده و کارش رو هم انجام میده. توی این وبسایت امکان ثبت نام نداره. نرم افزاری که دانلود کردید از این لینک، که لینکش رو توی سایت، البته من لینک مستقیم دانلودش رو براتون حتما میذارم، دانلودش کردید میتونید مستقیم وصل بشید به این سایت و به راحتی هم میتونید از طریق این نرم افزار کسب درآمد دلاریتون رو یا یوروییتون رو میتونید از سیم کارت هایی که در اختیارتون قرار گرفته انجام بدید. مطمئنا راه های بسیار زیادی وجود داره برای کسب درآمد. من سعی میکنم در ویدیوهای آینده به خیلی از این موارد حتما بپردازم. حتما در کانال من در یوتیوب حتما عضو بشید، سابسکرایب کنید. آدرس کانال تلگرامیم رو هم در انتهای ویدیو خواهم نوشت. لینک دانلود اون نرم افزار رو هم براتون در انتهای ویدیو میذارم. حتما دانلود کنید، نصبش کنید و امیدوارم که به درآمدهای فوق العاده خوبی برسید. فقط یادتون باشه به هیچ عنوان اگر در ایران بودید، به هیچ عنوان رومینگ رو روی سیم کارت فعال نکنید تا از ارسال پیامک ناخواسته
به شماره های بین المللی جلوگیری بکنید که خدای نکرده متضرر نشید. فقط دسترسی نرم افزار رو به کشوری که دارید زندگی میکنید بدید تا تعرفه های زیادی یا هزینه های بین المللی مکالمات و ارسال پیامک ها مشکل ساز برای شما نباشن. خیلی خوشحالم از اینکه امروز هم این فرصت شد تا بتونم در خدمت شما باشم. لطفاً اگر از ویدیو خوشتون اومد حتما لایک کنید، برای دوستاتون به اشتراک بذارید، نظرتون رو من در انتهای ویدیو بدید، کد عضویتتون رو بعد از اینکه عضو شدید در انتهای ویدیو زیر ویدیو کامنت بکنید تا افراد دیگه‌ای که این ویدیو رو می‌بینن بتونن از اون کد شما برای ثبت نام و زیرمجموعه شدن استفاده بکنن. تا آموزش بعدی همتون رو به خدای بزرگ می‌سپارم. موفق و پیروز باشید. خداوند یار و نگهدارتون.